ایران ما تو تاریخ خیلی وقتا توسط فرهنگ‌های مختلف و کشورهای مختلف فتح شده و ما ایرانی‌ها دوست داریم همیشه مشکلات کنونی خودمون رو گردن ملل مختلفی که ایران رو فتح کردن بندازیم. توی این ویدیو میخوایم با یه دیدگاه جدید به اسکندر بزرگ نگاه کنیم، دیدگاهی که شما رو سورپرایز میکنه. اسکندر کسی بود که تونست بزرگترین امپراتوری جهان در آن دوران رو فتح کنه، کسی که ارتش هخامنشیان را با استراتژی‌های تحسین برانگیز شکست داد. همیشه به ما گفتن که اسکندر کسی بوده که ایران هخامنشی رو نابود کرده، ولی داستان اینجا تمام نمیشه و اسکندر در ایران کارهای زیادی برای بقای امپراتوری جدیدش انجام داد. اولین سوالی که اسکندر تو ایران از خودش پرسید این بود که چجوری ایرانی تونستن امپراتوری به این بزرگی رو برای چند صد سال نگه دارن. امپراتوری ایران تونسته بود با سیستم ساتراپی کل امپراتوری خودش رو کنترل کنه. هر ساتراپی یا استان یه دونه فرمانروا داشت که حکومت خودش رو اداره میکرد. شاید به خودتون بگین این چه فرقی با پادشاه داره؟ والاترین مرتبه سلطنت ایران اسمش بود شاه شاهان یا شاهنشاه که تمام این ساتراپ ها رو کنترل میکرد. یعنی اینکه حکومت های محلی خودمختارانه بر روی مردمشون و زمین هاشون حکومت میکردن، ولی در کنارش یک سیستم مرکزی هم برقرار بود. کسی نباید یادش بره که در امپراتوری ایران صدها فرهنگ، دین و زبانهای مختلفی وجود داشته و یک امپراتوری باید بتونه همه این مردم رو زیر نظر خودش داشته باشه. این سیستم حکومتداری برق از سر اسکندر پرونده بود. از این سیستم بهتر پیدا نمیشد و اسکندر هم مثل شاهان هخامنشی همین سیستم رو برای حکومت خودش انتخاب کرد و به خاطر همین بیشتر ایرانی‌ها رو وارد حکومت جدیدش کرد. اسکندر حتی مقر پادشاهیش هم پر از ایرانی کرد، چون که میدونست بدون اونها نمیتونه این حکومت رو اداره کنه. پس در اصل شاید پادشاه جدید ایرانی نبوده، ولی ایرانی هنوز تو قدرت بودن. و جالبه که حتی یونانی ها هم با این سیستم اسکندر مشکل داشتن که چرا ما نمیتونیم حکومت کنیم، ولی اسکندر به فکر آینده بود. انقدر اسکندر با فرهنگ ایرانی حال کرده بود که با خانواده داریوش سوم هیچ کاری نکرد و حتی زن داریوش را هم با اسم مادر خطاب میکرد. اسکندر حتی با دختر داریوش سوم به اسم رکسانا ازدواج کرد که به ایرانیا نشون بده که یونانیا و ایرانیا کنار هم قوی ترن. یکی از جالبترین کارهایی که اسکندر کرد دستور دادن به سران ارتش یونانی به ازدواج با زنان ایرانی بود. اسکندر اصرار داشت که تمام افراد والا مرتبه ارتشش زن ایرانی بگیرن. مثال جالب میشه فرمانده معروف اسکندر به نام سولوکوس که با یک ایرانی ازدواج کرد و همون کسی بود که بعد از مرگ اسکندر حکومت سلوکیان را در ایران راه انداخت. کنار این مراسم‌های بزرگ عروسی، اسکندر تصمیم گرفت که لباس‌های ایرانی بپوشه، تاج سرش کنه و مثل شاهان هخامنشی برخورد کنه. ایرانی‌ها به احترام گذاشتن به فرهنگ‌های مختلف معروف بودن و کاری به دین کسی نداشتن و این روش حکومتداری به لطف کوروش بزرگ به وجود اومده بود. اسکندر از بچگیش عاشق آشیل، جنگجوی معروف یونانی بود و جالبه بدونین که با دیدن سیستم حکومتداری کوروش عاشق کوروش هم شد. به خاطر همین به پاسارگاد میرفت و تمام سعی خودش رو کرد که آرامگاه کوروش بزرگ همیشه سالم باشه. رفتار اسکندر با ایرانی‌ها یکی از جالبترین بحث‌های تاریخیه، چون که نشون میده در کنار رهبری و هوش ارتشیش اسکندر در حکومتداری هم خیلی پخته و با استعداد بوده. برای خیلی هنوز سواله که چرا اسکندر پارسه را آتیش زد؟ واقعا چرا؟ از روی انتقام بود یا باید به ناچار این کار رو میکرد که پادشاهان زیر دستش بفهمن که یک حاکم جدید وارد بازی شده؟ اصلا شاید پارسه در یکی از عروسی‌های باشکوه بین ایرانی‌ها و یونانی‌ها سوخت. پس همونطور که فهمیدیم اسکندر مقدونی اون هیولایی نبوده که کل عمرمون به ما گفته بودن، بلکه عشقی که نسبت به ایران در اسکندر شکل گرفته بود باعث شد که رویه زندگی و حکومتش رو هم مسیر با ایرانیا کنه.